پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و شیاطین جنی و انسیش که هدفشان این است که ما رو از مقامی که خداوند برای ما جعل کرده است، یعنی خلیفت اللهی و جانشینی اسماء الهی و جانشینی اولی الامر ایشان در زمین باز دارند. بسم الله لا اله الا هو، به نام خداوندی که هیچ خدایی و هیچ الهه‌ای غیر از او نیست. ما فرصت غور و غوص و تعمق در مباحث نظری رو نداریم. ما باید سریع جمله طلایی، اون جرعه ناب، اون جدول نهایی، اون شابلون فهمی که علمای متفکر انقلاب اسلامی بهش رسیدن رو در اختیار بگیریم، بهش مشرف بشیم، نظام رو بسازیم و بعد موتور رو هندل میزنیم، روشن میکنیم، چرخ رو میچرخونیم و تحویل مدیران میدیم. بعد از اون یا اون سیستم و سازمان و نظام رو مرتب اصلاحش میکنیم، ورژن جدید میزنیم، به روزآوریش میکنیم، یا اینکه تحویل عناصر دیگر میدهیم و خودمون مشغول ساختن یک زیرنظام دیگه میشیم. جایگاه خودتون رو گم نکنید در این پروسه نوع مشاغل. خودش خیلی کاره. فرصت و انرژی برای ورود به حوزه کار دیگران رو نداریم. جلسه گذشته 4 دسته ثانویت رو خدمتتون عرض کردم. 3 تاش رو در بس میپذیریم، تسلیمش میشیم، چون مربوط به عالم خلقه، مربوط به قوانین خداونده که تغییر پذیر نیست. زیاد انرژی صرفش نمیکنیم. همین که شناختیم ازش عبور میکنیم. وارد ثانویت عالم جعل میشویم که ثانویت توحیدی است. با این حوزه ما کار داریم. 90% وقت و انرژی ما رو این حوزه به خودش مشغول میکنه. همه تصمیم گیری ها و همه تصمیم سازی ها در نهایت به یکی از این گزاره ها ختم میشه و اصلا تصمیم سازی از یکی از این 2 گزاره شروع میشه. چرخه و نظام تصمیم سازی میگردد و در نهایت به یک گزاره از همین ثانویت توحیدی ختم میشه. همه دعواها اینجاست. همه جنگ ها علتش اینجا باید جستجو بشه. ریشه طغیان شیطان اینجا بود. بقای نوع بشر، بقای زمین، بقای همه چیز به انتخاب گزینه صحیح از این 2 گزاره است. در روابط انسانی ریشه طغیان پسر علیه پدر. قدیم پسر نوح بود، امروز الا ماشاءالله. دلیل خیانت همسران به همدیگر. قدیم زلیخایی بود، امروز جنایات بشری. قدیم قابیلی بود که حابیل رو زد، امروز این همه جنایت های کوچیک و بزرگ. اینجا حوزه اختیار انسان است. اینجا مهلکه انسان یا جایگاه عروج انسان است. اینجا محل کار ماست. اینجا میخوام یکی از حوزه های مهم فلسفه رو زیر سوال ببرم. کجیتو دکارت. آقای دکارت میگه خلاصش من میاندیشم پس هستم. خب شما بیارید با این مقدمه‌ای که عرض کردم از ثانویت ها ببینید فرمول آقای دکارت این شابلون فهمش چطوری داره جواب میده. خب 3 حوزه اول ثانویت های مترادف، متباین و متضاد ضروری، اینها همه عالم خلق هستند. ما با این حوزه بر اختیاری نداریم. ما در این حوزه قدرت تغییر و تحولی نداریم. فقط باید دربست بپذیریمشون. ما نمیتونیم خورشید و زمین رو جایگزین کنیم، خورشید و زمین رو جابجا بکنیم، نمیتونیم تغییر و تحولی در اون ایجاد کنیم. پس این حوزه ها چه ما بیاندیشیم چه نیندیشیم حوزه عالم خلقه، حوزه جبره، به اختیار ما نیست. ما تسلیمیم. اگر بخواید شاخ بشید خودتون رو میشکنه، آسیبی به اونها وارد نمیشه. ما رو از هستی ثابت میکنه. مثال میزنم براتون. شما برو از طبقه 10 یک ساختمون بگو من میاندیشم که اگر بپرم سالم به زمین میایستم. همین چیزایی که مهملاتی که در فیلم های هالیوودی پره، از مرد عنکبوتی و از فلان و از فلان و چندین نفر هم تا حالا خواستن ادای اون رو در بیارن و افتادن و مردن. شما اگر این کار رو بکنین
این اندیشه شما غلطه، موجب نیستی شما میشه. پس چه بیاندیشی چه نیندیشی در این موضوع خاص، در حوزه عالم خلق، در حوزه جبریات عالم، اون قوانینی که خداوند جبر کرده، شما محکوم به شکستید. کمال شما در اینه که همون رو طبق همون فرمول و قاعده‌ای که کشف شده بپذیری. قانون جاذبه نیوتن رو بپذیر که اگر از طبقه دهم خودت رو پرت بکنی با نیروی مثلا 10,000 نیوتن بر زمین کوفته میشی و جسم تو توان حد اکثر مثلا 100 نیوتن رو داره. این اختلاف 9900 نیوتن باعث نابودی جسم تو میشه. تسلیم همین امر باش. اگر بخوای طغیان بکنی، اون قانون خودش رو تغییر نمیده، تو هستی که نیست و نابود میشی. اینها اندیشه به معنای انتخاب لازم ندارند، فقط باید شما تشخیص بدید و بفهمید عناصر و قوانین حاکم بر اونها رو که خداوند تعیین کرده، همین رو بفهمید، کفایت میکنه، تمام. پس ما در عالم خلق کمال ما این هستش که تسلیم محض باشیم، دعوایی باش نداریم. اما این جمله رو شما بیار در عالم جعل، یا مثلا شما بگو روز و شب اینگونه نباشد، من می اندیشم روز و شب اینگونه نباشد. آیا اینگونه نمی شود؟ یا مثلا من می اندیشم زن و مرد اینگونه نباشند. خب نتیجه چی میشه؟ میگویند تساوی حقوق، تساوی زن و مرد. خب نتیجه این نیست شدنه. امروز تمدن غرب داره تموم میشه. چرا؟ چون زنانشون میخوان مرد باشن، میرن آلت جنسی مرد رو میکارند. مردانشون میخوان زن باشن، میرن آلت جنسی خودشون رو برمیدارن. اونایی هم که پول ندارن هم جنس باز میشه. خب آیا بقا پیدا میکنه همچین جامعه؟ آیا اصلا خانواده تشکیل میشه در یک همچین جامعه؟ و این راهپیمایی‌های کذا و کذا و قانونی شدن نحس همجنس بازی و این آمار حرامزادگی و همه اینها به خاطر اینه که نخواستن این دوتایی ها رو از هم تفکیک کنند، نخواستن تسلیم عالم خلق باشند، جبر خدا رو به چالش کشیدن و امروز دارن نیست میشن، دارن تموم میشن. حالا به نظر شما آقای دکارت با این جمله من می اندیشم پس هستم، آیا به جامعه غرب خدمت کرده یا خیانت کرده؟ آیا ارزش این رو داره که به عنوان انقلاب فلسفی در غرب ازش یاد بشه؟ آیا ارزش این رو داره که به عنوان شابلون ذهنی در ذهن مسلمانان بنشیند و در نهایت اونها رو به کفر بکشونه، به الحاد بکشونه؟ پس این جمله در عالم خلق به کل منتفی است و کنارش میگذاریم. این شابلون غلط رو روش مهر بطلان میزنیم و اما جمله آقای دکارت رو میاریم در عالم جعل، ببینیم چطور باید تفسیر بشه. در عالم جعل دوتایی هایی داریم، ستون حق و ستون باطل. من گزاره های عالم جعل رو می اندیشم و گزاره های ستون حق و عقل رو انتخاب می کنم، پس هستم. این درسته. اگر منظور آقای دکارت این باشه، این رو ما قبول میکنیم. حالا اگر گزینه های ستون باطل رو انتخاب کرد چی؟ من گزاره های ستون باطل رو انتخاب میکنم، پس باطل هستم. بازم داره جواب میده. جمله آقای دکارت خنثیست، جهت نداره. در عالم جعل جواب میده، اما در عالم خلق جواب نمیده. فلسفه غرب پر است از این اشکالات. هر جاش رو بخوای درست بکنی یه جای دیگهش خرابه، در میره از دستت. پس زیاد خودتون رو درگیر جملات فلسفی و شابلون‌های فهم فلاسفه غرب نکنید. ما فرصت زیادی نداریم. نمیتونیم همه حوزه‌های تمدنی و همه حوزه‌های فکری رو بریم آنالیز دقیق بکنیم. بهتره تصمیم خودمون رو بگیریم و حوزه فکری که دلمون بهش گواهی میده اون رو انتخاب کنیم، تسلیمش باشیم و جلو بریم.
حوزه تفکر انقلاب اسلامی، مجموعه کرسی کلبه کرامت با استادی حسن عباسی حجم زیادی از این سوالات رو جواب داده. بهتره به جای اینکه وقتمون رو، عمرمون رو برای حوزه‌های دیگه تمدنی، حوزه‌های دیگه فلسفی، کتاب‌های مزخرف خرج کنیم، به این حوزه، به این درگاه، به این دانشگاه بزرگ وارد بشیم و روزیمون رو اینجا دنبالش بگردیم. ما هست بودن و نیست بودن رو به انتخاب گزینه‌های حق میشناسیم. کسی که گزاره حق رو در برابر گزاره ستون باطل انتخاب میکنه و گزاره باطل رو لعن میکنه، نفرین میکنه، رجم میکنه، کنار میزنه، ابطال میکنه، این آدم هست میشه. اما برعکس کسی که پا روی شرفش بگذاره و به خیانت تن بده، پا روی ایمان بگذاره به کفر تن بده، پا روی صدق و راستی بگذاره کاذب بشه، دزدی بکنه، همچین آدمی نیست میشه، ولو اینکه تظاهر بیرونیش ماشین ها و زخرفات سبزه مزبله باشد. ذاتش نیست این آدم. نیستی و هستی اینگونه تعریف میشه. ما به عنوان نظامساز به شدت نیازمند این هستیم که هر چیز رو سر جای خودش قرار بدیم و بشناسیم. تمام مخلوقات خداوند در عالم خلق، همه ثنویت هایی که عرض شد، در جای خودش درک شود و شناخته شود و همه گزینه های عالم جل در جای خودش فهم شود و نسبت اونها با یکدیگر سنجیده شود. ذهن منظم داشتن لازمه یک نظامساز انقلاب اسلامی است. سوبژکتیویسم فلسفی رو فقط در حوزه عالم جهل بفهمید، اون هم با تفسیری که عرض کردم، زدن گزینه‌های باطل و اقامه گزینه‌های حق. همه گزاره‌های عالم خلق رو شما ببرید ذیل ابجکتیویسم و تسلیم محض اونها باشید. به خودتون بقبولونید که نه اجازه دخل و تصرف در اونها رو دارید و نه توان دخل و تصرف در اونها رو دارید. مزخرفاتی که داروینیستا میگن اینها هیچ کدوم ثابت شده نیست. فیلم هایی که راجع به ایکس من ساخته میشه و بشر جهش یافته آینده رو به تصویر کشیدن، اینها همش خیالاتن و ان الله لا یحب کل مختال فخور. خداوند اینجور خیال کننده ها رو اصلا دوست نداره. حوزه سوبژکتیویسم، حوزه عالم جهل، حوزه اختیار، حوزه موجودات مختاره. فقط نوع انسان و نوع جن مختاره. البته خداوند که مختار کل و مختار اعظم است. خداوند که مایشا و ماتشا است. خب نوع اجنه که ما اطلاعات زیادی از اونها نداریم، به ما داده نشده، تکلیفی هم نسبت بهشون نداریم. بله اگر یک روزی خداوند تکلیف رو بر گرده ما نهاد و مثلا طایفه مسلمانی از اونها مراجعه کردند و مثل آنچه که در سوره جن آمده به حضرت محمد توسل جستند و از او خواستند که ولایت امری اونها رو بر عهده بگیره، اگر یک همچین روزی اتفاق افتاد، باز هم با آنچه که خداوند به ما میدهد جامعه اونها رو اصلاح میکنیم و واسطه ولایت خداوند بر اونها میشیم. فعلا بگذاریم. حوزه امروز ما، دعوای امروز ما حوزه انتخاب انسانهای امروز است. انسان آمریکایی، انسان چینی، انسان هندی، میلیاردها انسانی که الان در کره زمین هستند و دارن زندگی میکنند و میلیاردها انسانی که در آینده شرف حضور پیدا میکنند. اهمیت مباحث انتخاب و اختیار و عالم جعل اینجاست. محل دعوای همه متفکرین، همه نظامسازان و همه مدیران در عالم جعل بر سر این دوتایی هاست. در شرق و غرب و وسط عالم، در جغرافیای توحیدی، محلی که 124,000 نبی به رسالت برگزیده شدند و همه معارف و همه علوم و همه کلمات و همه اتفاقات مهم در این منطقه رخ داده، همه بر سر همین دوتایی هاست.
به همون اندازه که یک انسان ایرانی امروز مختاره، به همون اندازه انسان چینی، انسان آمریکایی، انسان هندی، انسان آفریقایی، همه جای کره زمین اونها هم مختارند. اگر برآیند تصمیم همه انسان‌های کره زمین شق حق باشه، جهان رو به اصلاح میره. جهان از این سیر قهقرایی که داره به شدت به سمتش میره، ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، از این سیر متوقف میشه، میتونه جهتش رو عوض کنه و به سمت حق بره، نجات بده خودش رو، نسل‌های آینده امکان حضور پیدا کنند. اما اگر ما کمکاری کنیم و این پیام خداوند رو به شرق و غرب عالم نرسونیم، چه اتفاقی میفته؟ گزاره‌های شق باطل که امروز به عنوان گزاره‌های مطلوب شناخته میشند، توسط اکثر انسان‌ها انتخاب میشند و برآیند این تصمیمات به سمت شق باطل غش می‌کند، به سمت ابلیس غش می‌کند، خواسته ابلیس محقق می‌شود و جهان و هر آنچه در آن است رو به نابودی می‌رود. پس ما داریم راجع به تئوری همه چیز صحبت می‌کنیم. تئوری همه چیز اون چیز که هاکینگ خواب دیده گفت نیست. هاکینگ از عالم فیزیک چیزهایی رو میدونست، همش مربوط به عالم خلقه. عالم خلق که حوزه اختیار ما نیست، همش جبر خداونده. تئوری همه چیز اینجاست، در عالم جهل، در این دوتایی ها. اگر همه انسان ها همکاری کنند و تسلیم ستون حق بشوند، تسلیم درستی، تسلیم صدق، تسلیم حلال، تسلیم امنیت، تسلیم درستی، تسلیم سعادت، تسلیم خیر، تسلیم رشادت، تسلیم غیرت، خود به خود این جریان انتخاب‌های باطل به سمت گزینه‌های حق، به سمت گزاره حق و ستون حق میل میکنه و حاضرم قسم جلاله بخورم که نجات رقم میخوره. وگرنه باید منتظر ترندهای اندیشکده‌های غربی باشیم. DCDC، ترندوان، افسردگی، طلاق، نظام مالی ربوی، ظلم، جنگ‌های داخلی، قتل، جنایت و هزار خباثتی که شیطان و جنودش دارند کارگردانی میکنند به اون نقطه برسیم. میدان جنگ اصلی ما اینجاست. هرچه انرژی و توان دارید اینجا خرج کنید. همه نیروهای مؤمن انقلابی رو بیارید توی این میدون. عالم خلق آدم خودش رو پیدا میکنه، کارش جلو میره، نگران اون حوزه نباشید. تک تک گزاره‌های ستون حق در تک تک نظامات حکومت اولوالامر باید نمود پیدا بکنه و ما باید اون رو لحاظ کنیم. شما به عنوان نظام ساز با هر موضوعی که برخورد میکنید این تفکیک رو قائل بشید. موضوعات عالم خلق رو بسپارید به اهلش، یا وقتی ورود میکنید زیاد انرژی و وقت و تمرکز روش نگذارید. به این حوزه ورود بکنید، قدرت تفکیک بین گزاره‌های حق از باطل رو پیدا بکنید که عرض کردم مقدمش تقواست، و به زدن و کفران کردن گزاره‌های ستون باطل بپردازید و اقامه گزاره‌های ستون حق. به زبون راحته، اما برای همین اصل به ظاهر ساده هزاران نفر از انبیاء الهی شهید شدند، هزاران نفر از صلحا شهید شدند، هزینه شدند، خرج شدند و امروز همه اشرار عالم جمع شدند که نگذارند ما این حرف حق رو به گوش جهانیان برسونیم. امام حسین علاوه بر جان خودش، جان برادرش، جان فرزندانش، جان بهترین بندگان خدا، جان ناموس اهل بیت خودش رو هم در معرض خطر قرار داد، هزینه کرد، کاری که هیچ کس نه قبل از او و نه بعد از او تا به امروز نتوانسته انجام دهد. خدایا ما رو لایق تقوایی کن که بتوانیم بین گزاره‌های حق از باطل فرقان ایجاد کنیم. خدایا ولایت ما را بر عهده خودت بگیر تا مبادا
دلمان بلغزد و یکی از گزاره‌های ستون باطل رو انتخاب کنیم و همیشه تسلیم گزاره‌های ستون حق باشیم. در امان خدا.